سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو جلسه قبل یاد گرفتیم که موسیقیدان‌ها فاصله بین بعضی از نوت‌های موسیقی رو معادل یک پرده موسیقایی در نظر گرفتن و فاصله بین بعضی از نوت‌ها رو نیم پرده. مثلا گفتن دو تا ره یک پرده، ره تا می یک پرده و می تا فا معادل نیم پرده موسیقی. حالا نوت‌هایی که فاصله بینشون یک پرده موسیقایی بوده رو اومدن به دو بخش مساوی تقسیم کردن. هر کدوم رو هم گفتن معادل نیم پرده موسیقایی. یعنی اگر نوتی معادل نیم پرده بمتر بشه رو میشه بمول و اگر نوتی معادل نیم پرده زیرتر بشه میشه همون نوت ولی دیز. تو این جلسه میخوایم قوانین نوت‌های بمول و دیز رو بهتر یاد بگیریم و بعدش یاد بگیریم که چطوری میتونیم قطعات موسیقی که توشون بعضی از نوت‌ها به صورت نیم پرده بمتر یا نیم پرده زیرتر شدن رو توی اسکرچ شبیه سازی کنیم. لطفا این جلسه رو ببینیم. جلسه قبل گفتیم که یک اکتاو موسیقی به 12 بخش مختلف تقسیم میشه، یا 12 فاصله یا 12 نیم پرده. یعنی بین نوت‌های موسیقی دو و ره، یعنی دو و ره، چون یک پرده فاصله هست ما میتونیم اینو نصفش کنیم، بکنیمش دو تا نیم پرده. بین ره تا می یک پرده، پس میشه نصفش کرد، بکنیمش دو تا نیم پرده. و اینجا بین می تا فا نیم پرده است، پس نمیشه نصفش کرد. حالا توی پیانو اومدن این نیم پرده ها رو با این کلاویه های مشکی رنگ یا همین دکمه های مشکی رنگی که روی پیانو میبینیم ایجاد کردن. بین دو و ره یک دکمه گذاشتن، بین ره و می یک دکمه، اما بین می تا فا دکمه نذاشتن. درسته؟ پس اینجا یعنی این خودش نیم پرده بوده، ولی از اینجا تا اینجا نیم پرده، از اینجا تا اینجا هم نیم پرده. از خود دو تا ره چقدر؟ یک پرده. این یک، این نیم، اینم نیم. و همینجوری نوت‌های موسیقی رو اینجوری قرار دادن تا بشه 12 تا نیم پرده. 12 تا نیم پرده. بین سی و دو اکتاو بالاتر هم نیم پرده است. به خاطر همین دکمه مشکی رنگی توی پیانو براش نذاشتم. حالا گفتیم برای اینکه این تغییر نوت‌ها رو به صورت نیم پرده نشون بدن، علامت‌های تغییر دهنده نوت رو درست کردن. برای بمول یا نیم پرده بمتر این علامت رو استفاده می‌کنن. برای دیز یا نیم پرده زیرتر، صدا زیرتر میشه، این علامت رو استفاده میکنم. پس اگه ما خواستیم اینجا دو رو دیز کنیم این علامت رو میذاریم، اگر خواستیم رو بمول کنیم همین علامت رو میذاریم. یعنی هیچ فرقی بین این دوتا نیست، هیچ فرقی نمیکنه که چه بگیم دو دیز چه بگیم ره بمول، هیچ فرقی نمیکنه. پس اینجوری ما یک اکتاو موسیقی رو به 12 تا فاصله تقسیم کردیم. بعدش برای مثالش اومدیم مثال مداد رنگی ها رو زدیم. گفتیم نوت های موسیقی رو اگر 7 رنگ یک مداد رنگی 7 رنگ بدونیم، اگر بیایم بین دو تا مداد رنگی یه رنگ دیگر رو هم بسازیم میشه انگار یک مداد رنگی 12 رنگ. میبینید یک مداد رنگی 12 رنگ که طیف های مختلف رنگی رو میتونیم بهش اضافه کنیم. مثلا بین این دوتا رنگ یه رنگ دیگه هم اضافه کنیم. اینجوری انگار 12 تا نوت موسیقی داریم که اساس موسیقی غربی و کلاسیکه که نیم پرده ها میسازنش. و بعدش گفتیم توی موسیقی شرقی یا ایرانی این رنگ ها خیلی بیشتر میشن 24 یا 18 رنگ که با کمک نیم پرده ها و رو پرده ها ساخته میشن. یعنی اگر این یک پرده باشه
نصفش که بکنیم میشه نیم پرده و نیم پرده رو هم اگر نصف کنیم میشه ربع پرده. هر نیم پرده میشه ربع پرده. به خاطر همین میگم ممکنه 24 فاصله مختلف موسیقایی، چون همه نیم پرده ها این 12 تا نیم پرده تقسیم بر 2 بشه میشه 24 تا نیم پرده ربع پرده. حالا گفتم بعضی شاید متداول نباشه، میگم 18 تا. بعد از اینکه مفهوم نیم پرده ها رو خوب درک کردیم، اومدیم یک پیانو 1 اکتاوه با 12 تا کلاویه توی اسکرچ ساختیم که با استفاده از دکمه‌های کیبوردمون میتونستیم انگار این 12 فاصله رو شبیه سازی کنیم. درسته؟ حتی نیم پرده ها هم براش درست کردیم. طبق چه الگویی این عکس رو گذاشتیم جلومون، گفتیم ما میخوایم این دکمه‌های کیبورد رو اختصاص بدیم به نیم پرده ها و این 4 تا رو اختصاص بدیم به این 4 تا نوت اصلی و این 4 تا و این 3 تا هم برای این بخش. درسته؟ حالا اگر بخوایم یک مثالی با استفاده از نیم پرده ها توی اسکرچ بسازیم، من نوت لاو استوری رو انتخاب کردم. قطعه معروف لاو استوری یا داستان عشق که یک ملودی خیلی زیباییه و از نیم پرده ها ساخته شده. ببینید 3 تا نیم پرده داره. 3 تا نوت رو نیم پرده کردن بین خط 4 و 5 روی خط 3 و بین خط اول و دوم. نیم پرده کردن نوت‌های موسیقی باعث میشه که اون قطعه لطیفتر بشه. انگار مثلا یک ملودی داره رنگی‌تر میشه. داره رنگ‌های بیشتری برای ساخت اون قطعه موسیقی استفاده میشه. بیایم این قطعه لاو استوری رو یه مقدار کوچیکش رو گوش بدیم. خب اجرای این قطعه رو توسط این دختر خانم هنرمند دیدیم. حالا اگر بخوایم این قطعه لاو استوری رو توی اسکرچ بسازیم، باید بریم سراغ نوتش. تو این نوت دقت کنید، اینجا این نوت ها همون نوت های چنگ هستن. چنگ یادتونه؟ نوت های نیم ضربی. فقط پرچم های بالاشون رو به هم چسبوندن. انگار از نظر نمایش خب قشنگتر میشه اینجوری. به خاطر همین آهنگسازها و موسیقیدانا میان پرچم های این چنگ ها رو به هم میچسبونن. دولا چنگ هم به همین صورت به هم میچسبوننش. مثلا این میشه دولا چنگ. اینجوری انگار نحوه نمایش نوت‌های موسیقی قشنگتر میشه. پس هر جا که شما این نوت‌ها رو دیدید بدونید که اینها همون نوت‌های نیم ضربی یا چنگ هستن که پرچمشون به هم وصل شده. بعضی موقع هم پرچم که پایین باشه از پایین به هم وصل میکنن. ببینید اینجوری میشه. مثلا اینجا رو دقت کنید، اینجا مثلا به هم وصل شدن. الان 3 تا یا 4 تا نوت چنگ رو به هم چسبوندم. این پرچماشون رو به هم چسبوندم. اگه یه خط دیگه اینجا بکشم میشه دولا چنگ، میشه این از این نکته. نکته بعد اینه که ما جدول راهنمامون داره هی کاملتر میشه. الان 2 تا قانون دیگه به جدول راهنمامون اضافه شد. این میگه چی؟ هر نوتی که بمول شد
یک شماره از نوت اسکرچ شمارش کم میکنیم و هر نوتی که دیز شد یه شماره به شماره نوت اسکرچ اضافه میکنیم. مثلا الان ببینید این بین خط اول و دوم، بین خط اول و دوم میشه فا. گفته دیز، پس شمارش رو من نگاه میکنم میبینم 65. اینجا این قانون رو هم که بلد شدیم، میگه یه شماره به نوت اسکرچ اضافه کن. 65 میشه به علاوه 1 میشه 66. 65 به علاوه 1 میشه 66. پس این میشه نوت شماره 66. و قانون بعدی اینه که اگر این بمول ها و دیز ها اول هر خط قرار گرفتن، تا آخر اون خط این بمول و دیز برقراره، یعنی روی این نوت ها اعمال میشه. الان اینجا رو دقت کنید، بین خط 4 و 5 بمول شده، بین خط 4 و 5 میام اینجا نگاه میکنم میبینم نوت می هست، نوت می بمول شده. پس از اینجا تا انتهای خط هر جا که نوت می داشتم خب منهای یکش میکنم، چه می که بین خط 4 و 5 باشه، چه نوت می که روی خط اول باشه، هیچ فرقی بین این دوتا نیست، جفتش باید بمول بشه. یعنی یه شماره از شماره نوت اسکرچش کم کن. میام سراغ بعدی. ببینید الان اینجا روی خط سوم رو بمول کرده، میام نگاه میکنم میبینم روی خط سوم میشه نوت سی، شمارش چنده؟ 71. به خاطر این قانون میکنمش عدد 70، تو اسکرچ مینویسم 70 و این نوت هیچ فرقی با اینجا نمیکنه. این هم باید یکی کم شه ازش، 59 بشه 58. کجا اینو داریم؟ اگر دقت کنید اینو اینجا داریم. ببینید این نوتی که اینجا قرار گرفته دیگه 59 براش وارد نمی‌کنیم، دیگه باید بنویسیمش 58. اما اگر یک جایی خب قبل از نوت اون نوت رو بمول یا دیز کرده بود، خب تا انتهای اون میزان این معتبره. فرقش رو متوجه میشید؟ این بمولا رو اول خط گذاشته، اینجا دیز رو قبل از نوت گذاشته، یعنی میگه این دیز فقط برای این فا و این فا معتبره. اگر مثلا اینجا فا داشتیم خب دیگه دیز نبود. میبینید دقیقا اگه اینجا فا داشتیم دیگه دیز نبود. چرا؟ چون اینجا علامت دیز رو قبل از نوت فا گذاشته، اول خط نذاشته. اگر میخواست بگه کل این فاها، چه این فا و چه این فا، اگر میخواست بگه کلشون بمول یا دیز، اینجا بمول که نمیتونست باشه، دیز اینجا. چرا بمول نمیتونست باشه؟ چون فاصله بین می تا فا خودش نیم پرده است، پس اصلا فا بمول معنی نمیده، فا فقط میشه دیز. حالا اگر میخواست دیزش کنه فقط اینجا گذاشته بود، تا آخر خط دیز میشد، ولی اینجا گذاشته. حالا بیایم سراغ اسکرچ. اینو کوچیک میکنیم میذاریمش اینجا، اسکرچ رو هم کوچیک میکنیم این طرف و شروع میکنیم برای این پیانوه کد نوشتن. این دکمه هم من میتونم بزنم که یه مقدار اینو کوچیک‌تر کنه. حالا بر این میتونیم تو این صفحه سفید بلوک های کدمون رو قرار بدیم. میگم وقتی که پرچم سبز کلیک شد، میزان اول 1. خب اینو میذارم اینجا. قطعمون از نظر میزان بندی چجوریه؟ 4 ضربیه، 4 تا نوت سیاه تو هر میزان. این 4 پایین یعنی نوت سیاه، 4 بالا یعنی 4 تا نوت سیاه تو هر میزان. پس 1 2 3 4 5 تا نوت داریم و یه دونه سکوت. اینجوری میام میذاریم. نیم ضربی هن دیگه، نیم ضربی، نیم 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 و نیم. نوت بعد چند ضربیه؟ یه ضربی، یک ضربی و بعد یک ضرب
سکوت. خب اینا رو از کجا آوردم؟ اینجا رو دقت کنید. این سکوت که اینجاست خودش داره میگه یک ضرب سکوت. هی من به جدول راهنمامون دقت میکنم. این میگه این علامته یک ضرب سکوت. بعد این علامته از اینجا میاد میگه یک ضرب. این 4 تا هم که گفتیم چنگ هایی هستن که پرچماشون به هم چسبیده، نیم ضرب. به خاطر همین گذاشتم نیم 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 یک و یک ضرب سکوت. حالا میام نوتاش رو مشخص میکنم. این نوت سی هست روی خط سوم. نگاه میکنم میبینم بموله. پس اینجا یک شماره از شماره اسکرش کم میکنیم. میام میبینم اینجا شماره 71، پس باید بکنمش 70. این حالا یا میتونیم انتخابش کنیم یا اینجا تایپ کنیم 70. نوت بعد ر، هیچ علامتی برای ر نداریم، پس خود 62. از کجا آوردم 62 رو؟ اینجا. نوت بعد دوباره سی، 2 تا سی جفتشون هم بمولن چون اول خط نوشته. 70 70 و نهایتا سکوت. این شد میزان اولم. خب پرچم سبز، تمپو 73 گفته تنظیم کنید. میزان اول رو میذارم. میایم سراغ میزان دوم. میزان دوم با نیم ضرب سکوت شروع میشه. بعد 1 2 3 4 5 6 7 تا نیم ضربی داره. اینجا می‌نویسم نیم و 7 بار اینو باید کپی کنم. 1 2 3 4 5 2 تا دیگه میخوایم. این هم 7 تا. حالا نوتاش رو مشخص میکنیم. اینجا گفته 2 تا ر بمول و دیز نشده. بعدش گفته 2 تا سی بموله، پس میشه 71 منهای 1 70. بعد ر میشه 62، می میشه 64 و ر هم میشه 62. فقط اینجا یه اشتباهی کردم. خوب فکر کنید ببینید چه اشتباهی کردم. آفرین، این میه بمول شده. دقت میکنید اینجا می بوده 76، بعد یک شماره باید ازش کم کنیم. بعد گفتیم این می دقیقا اینجا هم، خب اینجا هم باید منهای 1 بشه. پس 64 دیگه اینجا نیست، 63. آفرین 63. باید یک شماره به خاطر این قانون ازش کم میکرد. این هم شد میزان دوم. خب میریم سراغ میزان سوم. میزان سوم 4 تا نیم ضربی، یه دونه یک ضربی. نیم این هم یک ضربی. خب و یک ضرب سکوت. سکوت ها رو یادتون نره، سکوت ها خیلی چیزای مهمی هستن. خب 3 تا 2 به مول و دیز نداره، همین 60 خوبه. بعدش لا بین خط دوم و سوم، بین خط دوم و سوم میشه شماره 69. به مول و دیز هم نداره، پس اینجا می‌نویسم 69 و بعدش هم 69. این میزان سوم. برای میزان چهارم هم یک نیم ضربی سکوت بذاریم. به خاطر این از اینجا میارم، خودش گفته نیم ضرب سکوت و این تکرار میشه. 7 تا نیم ضربی. این 3 تا، این شد 6 تا و این هم 7 تا میشه. نوتاش چیه؟ 2 تا 2 همین 60 به مول و دیز نداره.
بعد میشه لا 2 تا 69 دور 2 60 62 60. ببینید هیچ بمول دیزی هم اینجا نداره. اینو میاریم همینجوری مرحله به مرحله که میایم بالاتر، اینم با خودم میارم بالاتر. میزان چهارم هم بهش اضافه میکنیم. میریم سراغ میزان پنجم. 5 1 2 3 4 5 تا 4 تا نیم ضربی داره، یه دونه یک ضربی، یه دونه یک ضربی سکوت اینجا. چهار تا نیم ضربی و یه دونم یک ضربی و یک سکوت یک ضربی. خب میایم سراغ نوتاش. 3 تا سی، فقط سی که بمول شده، یادتون باشه این سی عین همین نوت روی خط سوم باید بمول بشه. پس میام اینجا، این شماره 59 دیگه اینجا نیست. 59 رو دقت کنید، به خاطر این قانون منهای یک میشه 58. پس اینجا 58، اینجا هم 58 و بعد میشه سول 67 67 و بعدیش هم 67 و اینجوری میزان پنجم رو هم میتونیم به قطعمون اضافه کنیم. من بقیه میزان ها رو هم بسازم. خب پس اینطوری تونستیم این قطعه موسیقی رو توی اسکرچ بسازیم. فقط اینجا دقت کنید، این نوت 4 ضربیه. ببینید این 4 ضربیه. اینجا هم من یک نوت 4 ضربی گذاشتم، نوت ر. این نوت ر زیر خط اول یک نوت 4 ضربی. میزان شماره 8 هم یک ضرب سکوت داره و 3 تا نوت یک ضربی. فقط اینجا رو دقت کنید، این نوت می باید بمول بشه دیگه، به خاطر اینکه اینجا زده بمول، اول خط زده می بمول شود. حالا می شماره 64 به خاطر این قانون منهای یک شده 63. من اینجا نوشتم 63. این قطعه‌ای که ساختیم رو میتونیم تکرار هم براش بذاریم که 2 بار تکرارش کنه کلش رو و اینجوری تکرار میکنیم. برگشت دوباره به اول قطعه. من اینجا استوبش میکنم. خب حالا اگر بخوایم همین قطعه موسیقی رو خب روی کیبورد کامپیوترمون اجرا کنیم، باید از این دکمه های کیبورد WE هم استفاده کنیم اینجا به خاطر نیم پرده. حالا نیم پرده همون کدوم هاست؟ ما اینجا سی رو بمول داریم اینجا، یعنی دیگه این دکمه اجرا نمیشه این. پس ما با دکمه کی کامپیوتر کاری نداریم. تو این قطعه باید از دکمه آی استفاده کنیم و بمول بعدی میه. پس دیگه با دکمه دی تو این قطعه کار نداریم، همه می هامون بمول شدن، پس باید از دکمه ای استفاده کنیم. و بعضی جاها هم که فا دیز شده باید از دکمه وای استفاده کنیم. این فا دیز شده است دیگه، درسته؟ حالا اگه بخوایم یه چنین چیزی رو اجرا کنیم، برگردم سراغ اسکرچ. اینجا باید نوتش رو بیاریم و شروع کنیم به
نواختن قطعات. این هم کوچیک‌تر، نوتش رو هم بذاریم کنارش اینجا. فقط نکته که هست اینه که ما پیانویی که توی اسکرچ ساختیم بر اساس دکمه های کیبورد کامپیوترمون مربوط به 1 اکتاو هست. اینو دقت کنید. ما از 2 تا 2 یعنی از 60 تا 72 رو بیشتر اینجا نداریم. پس اگر خارج از این دوتا باشه دیگه نمیتونیم اینجا اون قطعه رو اجرا کنیم. ببینید الان اینجا تا اینجای قطعه رو میشه با کیبورد کامپیوترمون اجرا کنیم، ولی از اینجا به بعد نمیشه. چرا؟ چون براش دکمه ای نداریم. ببین این دیگه میاد دکمه های قبل از نوت 60 یا 2 که ما توی کیبوردمون این دکمه ها رو مدل سازی نکردیم. حالا بیایم این قطعه موسیقی رو با کیبوردمون اجرا کنیم. خب این جلسه قبل تصویر کیبورد من رو میبینید. اومدم این نوت قطعه رو گذاشتم کنار اسکرچ و چندین بار تمرین کردم و الان میخوام این نوت موسیقی رو با استفاده از دکمه های کیبوردم اجرا کنم. فقط به نیم پرده ها دقت کنید. این ردیف بالا. خب ببینید تا اینجا دیگه بیشتر نمیتونم این موسیقی رو اجرا کنم چون نوت قبلی 2 رو دکمه‌اش رو نساختیم. و برای تمرین این جلسه‌تون هم نوت آهنگ ریور فلو رو براتون آماده کردم که اینجا میبینیدش. تمپوش 70 تنظیم بشه، 3 ضربیه و نکته مهمش اینه که 4 تا نوت موسیقی تو این آهنگ بمول شده، یعنی نیم پرده بمتر شده. پس شما طبق این نوت ها که میشن لا، سی، ر و می، هر جا این 4 تا نوت رو دیدید باید بمولش کنید. یعنی بیاید سراغ این قانون، شماره اسکرچش رو منهای 1 کنید. شماره اسکرچش رو منهای 1 کنید. فقط وقتی که دقت میکنید میبینید تو میزان 15 یک جا گفته که می بکار باشه. علامت بکار اینجوری بود دیگه. این علامت یعنی شما این -1 رو به علاوه 1 دیگه خط میخوره. بکار یعنی این دیگه. بکار یعنی خود نوت اصلی. پس فقط برای اینجا می رو بکار میکنید. بقیه جاها این 4 تا نوت باید بمول باشه. اینجا که این 2 تا فلش رو گذاشته خیلی صدا رو ولومش رو کم میکنید. بعد یواش یواش به 100 میرسونیدش و بعد دوباره یواش یواش از 100 میرسونیدش به مثلا یه عدد کمتر. میبینید مثلا 50%. پس این 2 تا فلش رو حتما انجام بدید. نکته دیگه هم که داره اینه که این علامت ها رو خب اومده این پرچم چنگ ها و دولا چنگ ها رو به هم وصل کرده. یعنی اگه من بخوام اینو براتون بکشم میشه یک نوت چنگ وصل شده به 2 تا نوت دولا چنگ. یعنی اینا پرچماشون به هم وصل شده، این 2 تا و اینا هم اینجوری. میبینید این پرچما رو به هم وصل کرده. خیلی از این نوت ها اینجا داریم. مثلا ببینید این دقیقاً یک دولا چنگ، یک دولا چنگ، یک چنگ. پس شما از نظر ارزش زمانی این رو خب باید این در نظر بگیرید و این 2 تا رو دولا چنگ. دقت میکنید. پس این هم از تمرین این جلسمون که حتما انجامش بدید. خیلی مهم هست برای تمرین نیم پرده ها. خیلی ممنون از توجهتون به این جلسه. تا جلسه دیگه خداحافظ.